امروز 3 تار موی سفید دیگه مهمون سر من شدن و من با لبخند پذیرفتمشون. خوبه که هنوز قدر موهای مشکی سرمو میدونم و با آغوش باز به سفیدی موهام سلام میکنم، چون هر کدومشون یه قصه‌ن، یه جنگیدنن، یه مسیرن. 30 سالگیمو طوری چیدم که بهم آرامش بده. هر صبح با دلی شکرگزار از خواب بیدار میشم و نمیذارم حتی تاریکی ناامیدی از روزم عبور کنه. میدونی چی خوبه؟ این که یاد گرفتم از مسیر لذت ببرم و به مقصد فقط زل نزنم. منم یه آدم عادیم و آره کلی هدف دارم و هنوز برام دست نیافتنیه، ولی چی بهتر از این که این مسیر برای آدم شیرین باشه. اگر هنوز موهاتون سفید نشده قدرشو بیشتر بدونید و اگر موهاتون سفید شده با روی خوش پذیرای اونها باشین و قدر تک تک لحظه هاتون رو بدونید. زندگی خودش یک موهبت عظیمه. دوستتون دارم.